آتش سوزی در کارخانه تولید اکسیژن در هرات. فردا اول سرطان آفتاب گرفتگی را خواهد داد. پرداخت نشدن حقوق و امتیازات دکتران مراکز مبارزه با کووید 19. کرونا دیپلمات‌های آمریکایی در کابل را آماج قرار داد. و در پایان واکنش اسدالله ولوالجی در پیوند به حمله بر موتر اعضای خانواده اش در پغمان. به نام خداوند بخشاینده و مهربان، سلام، وقتتان بخیر. به یکی از ویدیوهای دیگر از کانال سمارت پلاس خوش آمدید. تقاضا میکنیم تا پایان ویدیو با ما همراه بوده و این کانال را نیز سابسکرایب کنید. فردا اول سرطان آفتاب گرفتگی را خواهد داد. قرار از صبح فردا یک شنبه در بخشای از قاره آفریقا و آسیا آفتاب گرفتگی رخ دهد. این پدیده صبح روز بعد در بخشای از افغانستان نیز قابل مشاهده خواهد بود. آفتاب گرفتگی یا کسوف هنگام رخ می دهد که ما از بین زمین و آفتاب بگذرد. بدین ترتیب کاملا یا جزئی تصویر آفتاب را برای یک بیننده روی زمین مبهم می کند و یا سایه ما بر سطح زمین می افتد. آفتاب گرفتگی حلقوی هنگام رخ می دهد که قطر ظاهری ما از آفتاب کوچکتر باشد. بدین ترتیب نور بیشتر از آفتاب را مسدود می کند و باعث می شود آفتاب مانند یک حلقه به نظر برسد. از منطقه دیگری از زمین که هزاران کیلومتر دورتر است، آفتاب گرفتگی حلقوی شبیه به آفتاب گرفتگی جزئی به نظر می رسد. آفتاب گرفتگی پیش رو از نوع حلقه آتش خواهد بود. در این وضعیت مهتاب در دورترین فاصله خود از زمین قرار دارد و در مقابل به آفتاب نزدیک تر است. بنابراین مهتاب نمی تواند قرص آفتاب را به طور کامل بپوشاند و تنها مرکز آفتاب را از دیده پنهان می کند. در این حالت بخشای نازکی از آفتاب در اطراف مهتاب دیده می شوند و حلقه درخشان از نور آفتاب دور تا دور مهتاب نمایان می گردد. آفتاب گرفتگی اول سرطان به هنگام سپیده‌دم در منطقه جغرافیایی جمهوری کانگو قابل مشاهده خواهد بود و سپس با عبور از آفریقای مرکزی، دریای سرخ و خاورمیانه به سمت شرق حرکت خواهد کرد و در نقطه پایانی در دریای فیلیپین و اقیانوس آرام شمالی قابل رویت خواهد بود. میزان این آفتاب گرفتگی یا کسوف برای افغانستان 75% خواهد بود. هر چقدر به سمت جنوب شرق برویم، زمان و درصد آفتاب گرفتگی بیشتر می شود. وقوع آتش سوزی در کارخانه تولید اکسیژن در هرات. به گزارش اسپاتنیک، دفتر مطبوعاتی مقام ولایت هرات نوشت سید عبدالوحید قطالی والی هرات که همراه با فرمانده امنیت هرات در محل رویداد حضور یافته بودند، از تلاش جدی کارمندان آتش نشانی و هماهنگی ولسوال و فرمانده امنیت ولسوالی گذره، اتاق صنعت، کارخانه تولید اکسیژن ارغوان، مسئولان شهرک صنعتی و سایر بخش‌های اداری صنعتی و امنیتی ابراز سپاس نمود. در این خبرنامه آمده است که با وجودی که در این آتش سوزی دو تن از کارمندان این کارخانه به صورت سطحی زخمی شده و خسارات مالی نیز به بار آمده است، ولی مسئولان این فابریکه تاکید دارند که تولید اکسیژن از فردا دوباره آغاز می شود. یادآوری می کنیم که چند روز پیش به خاطر کمبود اکسیژن در درمانگاه های کابل چند بیمار کرونایی جان باختند. دچار شدن 20 دیپلمات آمریکایی در کابل به کرونا. وزارت خارجه ایالات متحده آمریکا از دچار شدن 20 دیپلمات این کشور در کابل به ویروس کرونا خبر داد. به گزارش اسپوتنیک با نقل از فارس، وزارت خارجه آمریکا اعلام کرد برخی از دیپلمات‌ها، کارفرمایان و کارمندان محلی سفارت این کشور در کابل
به کرونا دچار شدند. این در حالی است که یک دیپلمات آمریکایی به واشنگتن پست گفته است که تاکنون 20 نفر که اکثرا از نگهبانان سفارت آمریکا هستند به کرونا دچار شدند. وزارت خارجه آمریکا تاکید کرد که همه اقدامات لازم برای مبارزه با گسترش ویروس کرونا در محل سفارت اتخاذ شده است. به نوشته این رسانه آمریکایی، از کارمندان سفارت آزمایش ویروس کرونا گرفته شده و افراد دچار شده نیز در محل سفارت قرنطینه هستند. یادآوری میکنیم که وزارت بهداشت افغانستان امروز اعلام کرد با شناسایی 546 بیمار کرونایی جدید در طی 24 ساعت گذشته، شمار بیماران کووید 19 در این کشور به 28424 نفر افزایش یافت. دکتران مراکز مبارزه با کووید 19، حقوق و امتیازات ما پرداخت نشده است. اگرچه اخیراً برای مبارزه با ویروس کرونا کمک‌های بین‌المللی به افغانستان سرازیر شده، اما معاشات کارمندان مراکز مبارزه با این ویروس در این کشور ماهاست که پرداخته نشده است. شماری از آنها به رادیو آزادی گفتند که 2 تا 3 ماه حقوق خود را نگرفتند و با مشکلات جدی مالی مواجه هستند. دکتر نورالله سرطبیب شفاخانه ولایتی ارزگان به رادیو آزادی گفت: 2 ماه می شود که من و دکترانی که در این شفاخانه کار می کنند معاشاتمان را اخذ نکرده ایم. ما با مشکلات جدی اقتصادی روبرو هستیم. دکتر نورالله کمبود تجهیزات صحی در این شفاخانه را از مشکلات دیگری خواند که مبارزه با ویروس کرونا را با چالش مواجه کرده است. به گفته او، این موضوع بارها با مسئولان در میان گذاشته شده ولی هنوز به آن رسیدگی نشده است. دکتر عبدالغفار سعید، مسئول بخش ولایتی وزارت صحت عامه در بخش مبارزه با ویروس کرونا در ولایت پکتیا گفت: او نیز میگوید تا کنون امتیازاتی را که وزارت صحت در این زمینه برای دکتران اختصاص داده به دکتران پرداخت نشده است. او گفت: من از آغاز زمان شیوع ویروس کرونا این مسئولیت را به عهده گرفتم، اما از همان زمان تا حال امتیازاتی که از سوی وزارت صحت برای ما منظور شده بود آن را به دست نیاوردم. رسول گل سمر، رئیس صحت عامه ولایت لوگر، نیز تایید میکند که تا هنوز معاشات کارکنان بخش مبارزه با ویروس کرونا در این ولایت برایشان پرداخت نشده است. این در حالی است کارکنانی که برای تشخیص و درمان کووید 19 در شماری از ولایت‌ها استخدام شدند در 3 ماه گذشته حقوق خود را نگرفتند. اما معصومه جعفری، معاون سخنگوی وزارت صحت عامه، به رادیو آزادی گفت: در بخش معاشات باید بگویم که برخی از کارمندان به خاطر معاشاتشان را دریافت نکردند که قراردادهایشان را امضا نکردند و یا هم حساب بانکی نداشتند. پرداخت معاشات از سوی وزارت در جریان است، اما در بخش تجهیزات باید بگویم که در حال حاضر تجهیزات در شفاخانه موجود است، تنها در شفاخانه‌های کمبود است، نیاز به وقت دارد و برای همه تجهیزات فرستاده می شود. این در حالی است که پیش از این نیز از کمبود اکسیژن و برخی سهولت‌های صحی دیگر و حتی نبودن آن شکایت‌های مطرح شده بود. پیش از این نسرین اوریاخیل، رئیس شورای طبی افغانستان، بر روزنامه‌ها گفته بود که دکتران بخش مبارزه با ویروس کرونا در چند ماه گذشته معاش نگرفتند که این مشکل بر روحیه آنان تاثیرگذار بوده است. و در پایان، اسدالله ولوالجی: حمله بر موتر اعضای خانواده هم ممکن رویداد تروریستی باشد. بانک تا حالا پهلوهای تاریک انفجار روز جمعه در پغمان که در آن 4 عضو خانواده اسدالله ولوالجی کشته شدند روشن نشده، اما آقای ولوالجی میگوید که ممکن این یک رویداد تروریستی باشد. آقای ولوالجی گفت که حراس افغانان هرگز بالای کسی رحم نمی کنند و حتی کودکان و زنان باردار را در شفاخانه ها به گلوله بستند. او که بغض گلویش را گرفته بود، روز شنبه 31 جوزا به رادیو آزادی گفت که خودش در هنگام وقوع حادثه در موتر نبود، اما تاکید کرد که ممکن مواد انفجاری از پیش در موتر عامل خانواده او جا به جا شده بود. شاید رویداد تروریستی باشد، اما ما درست نمی فهمیم.
میبینیم که نتیجه تحقیقات مراجع امنیتی در این مورد چی را بازگو میکند. فکر میکنم که از پیش در داخل موتر ماین گذاری شده بود و انفجار کرده است. تروریسم به هر شکل که باشد عمل میکند. همسر، دختر، برادرزاده و دختر خواهر همسر اسدالله ولوالجی دیروز در ساحه عینوی ولسوالی پخمان که روزهای جمعه صدها تن از باشندگان شهر کابل برای تفریح در آنجا می روند در اثر انفجار ماین کشته شدند. مسئولان امنیتی زخمی شدن 5 تن را نیز در این حادثه تایید کردند و گفتند که این رویداد ناشی از ماین مغناطیسی بوده است. اسدالله ولوالجی از کارشناسان سیاسی، نویسنده و شاعر مشهور افغانستان است و همواره در بخش‌های رسانه‌ها حضور داشته است. تشکر از توجهتان. تا ویدیوهای دیگر، الله نگهدار.